سلام، من عاطفه‌ام و اینجا آشپزخونه منه. امروز قراره با همدیگه یه نون برگر خوشمزه درست کنیم. برای شروع ما اول باید همه مواد خشکمون رو داخل میکسر بریزیم که 500 گرم آرد نون، 9 گرم مخمر، 35 گرم شکر و 5 گرم بهبود دهنده است که توی میکسر میریزیم و هم میزنیم. وقتی که هم خورد 125 گرم شیر سرد رو یک جا به خمیرمون اضافه میکنیم. 150 گرم آب داریم که همیشه مقداری از اون رو نگه میداریم. 25 گرم کره رو به خمیرمون اضافه میکنیم و وقتی خمیر شکل گرفت میبینیم که آیا به آب احتیاج داره یا نه. اگر خشک بود حتما مابقی آب رو بهش اضافه میکنیم. وقتی خمیرمون کامل شکل گرفت 8.5 گرم نمک رو بهش اضافه میکنیم و اونقدر با هم دیگه ترکیب میشن تا یک خمیر صاف و یک دستی داشته باشیم که تست پنجره مثبتی داشته باشه. خمیر رو به سطح کار منتقل میکنیم، یه چونه بزرگ میکنیم و به چانه های 105 گرمی تقسیمش میکنیم. چونه ها رو داخل قالب میذاریم، یک بار با تخم مرغ همزده شده رومال میکنیم، روش رو با پلاستیک روغنی میپوشونیم و 70 دقیقه اجازه میدیم تا تخمیر نهاییش صورت بگیره. بعد از تخمیر نهاییش قبل از اینکه داخل فر 180 درجه بره یک بار دیگه اون رو با تخم مرغ رومال میکنیم و داخل فر قرار میدیم به مدت 18 الی 20 دقیقه تا نونهای برگر ما حاضر بشن. نون برگر ما حاضره، نوش جان.